با سلام خدمت شما دوستان عزیز. بنده مهدی صدیقی نسب توی این آموزش میخوام بهت بگم که چطوری میتونی از این سایتی که معرفی میکنیم برای خودتون لینک ساب دریافت کنیم و داخل نرم افزارهای مختلف مثلا هدیفای، نیکورای، نیکوباکس، ویتوری و بقیه برنامه ها وارد کنید و ازش استفاده ببرید. حالا داخل این سایت شما باید یه دونه ایمیل که ایمیل مهم نیست هرچی وارد کردید و پسورد ثبت نام بزنید و ورود بکنید به حساب خودتون. کپچا رو حل میکنیم. خرید اشتراک رو میزنیم. حجم 500 گیگا انتخاب میکنیم. یه توکن هستش براتون میزنم کانال تلگرام که اینجا واردش بکنید و براتون هزینه کلا رایگان میشه. همونجور که دیدید نوشته بود 1 یوآن، الان نوشته 0. همون تخفیف 100% میشه. خرید انجام شد و اشتراک با 1 کلیک رو میزنید. کپی رو میزنید و لینک رو داخل برنامه های مختلف که دارید وارد میکنید. من داخل هدیفای واردش کردم و این لینک ساب 30 روزه هستش، حجم 500 گیگ و سرعت خوبی هم داره. یکی از آموزش ها رو میزنیم چک کنیم ببینیم چطوری میشه. و سرعت خوبی هم داره برامون و اگر از این آموزش خوشتون اومد برای بقیه هم ارسال کنید که کمکی بشه به بقیه. ممنونم تا اینجای آموزش با من همراه بودی.